گلشن به فضای چمن سینه ما نیست. هر دل که نه زخمی خورد از تیغ توانیست. می سوزم و می ترسم از آسیب ز دانش، آوخ که در آتش اثر آب بقا نیست. عمریست که می میرم و مردن نتوانم، در کشور بیداد تو فرمان قضا نیست. جنت نکند چاره افسردگی دل، تعمیر به اندازه ویرانی ما نیست. گر مهر و گر کین همه از دوست قبولی است. اندیشه جز آیینه تصویر نما نیست. دریوزه راحت نتوان کرد ز مرهم، غالب همه تن خسته یار است گدا نیست.